هم ریاکشن طلا رو ببینم وقتی سرمو میذارم رو بدنش. با نه دیگه وزن سرتو انداختی رو بچه کوچولو و فلان، نه، من وزن سرمو خودم نمیندازم رو بدنش، خیالتون راحت، فقط در حد لمسه. فرار میکنه. چیه؟ تو همش میاد رو صورت من میخوابی، دروغ میگم؟ همش میاد رو صورت من میخوابه، رو پام، رو بدنم، همه جا میخوابه. اون موقع من الان میخوام بیام سرمو بذارم رو بدنش نمیذاره، هرچند که سرم خیلی بزرگتر از بدنش. نگاه چی کار میکنه. بدخوابم نکن. چرا نه؟ ها؟ چرا نه مامان؟ مگه تو همش نمیای رو صورت من بخوابی؟